سلام، به کانال من خوش اومدین. بعد مدت‌ها با یه ویدیوی خیلی ترند اومدم پیشتون. امروز میخوام موهامو مدل دیسپانسری درست کنم. گفتم با شما به اشتراک بذارم. خیلی راحته، کمتر وقتتون رو میگیره و خیلی این روزا ترند شده. موس مو میزنم. موس مو رو همیشه اینجوری بگیریم چون امکانی که همه جا رو کثیف کنه هست. البته شما مثل من جوگیر نشین، زیاد نزنین چون برای من زیاد شد. موهاتون نباید کاملا خشک باشه، حتما نم داشته باشه. اگه موهاتون خشکه میتونین با آب پاش یکم موهاتون رو خیس کنین. البته چون من از حموم اومدم بیرون فقط آب اضافی شو گرفتم. دیسپانسری سشوارتون رو میذارین. کسایی هم که این سری رو ندارن میتونن از همه جا تهیه کنن، اضافی اینو میفروشن. اگرم نداری، من شنیدم که بچه‌ها میگن که با آبکش‌های کوچولو این کارو میکنیم. من این کارو نکردم ولی فکر میکنم جواب میده. کاری که میکنین موهاتون رو میذارین داخل این و به سمت بالا خشک میکنین، اینور اونور بالا پایین، هی موهاتون رو اینور اونور میکنین و خشک میکنین. برای اینکه بخواین جلو موی خیلی مرتب ترم داشته باشین، میتونین با یه بابلیز چند تا جلوی موتون رو بپیچین. احساس کردین که موهاتون یه ذره بز شده، یکی دو قطره روغن مو بهش بزنین، اینجوری براق‌تر میشه. فقط یادتون باشه همه چیزایی که میزنین باید از پایین به بالا باشه، چه موس چه روغن. نتیجه کار به نظر من خیلی طبیعی تر از اون مدل مویی که با بابلیس انجام میدیم. دوما وقتمون خیلی کمتر میگیره. اگه دوست داشتین کانالمو سابسکرایب کنین که کلی از این آموزش‌ها خواهیم داشت. دوستتون دارم.